بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و علی آله و اصحابه اجمعین و من تبعهم بإحسان إلی یوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه شگفتی های آفرینش. دوستان عزیز، ما در برنامه گذشته به یکی از مهمترین مسائل اشاره کردیم که عنوانش معجزه های پیامبران بود. هدف ما از این بحث است که آیا معجزه از دیدگاه عقل و منطق قابل پذیرش هست یا خیر؟ آیا عقل انسان حقیقت معجزه ها را میپذیرد یا نمیپذیرد از نگاه عقلی و منطقی؟ این بحث خیلی مهم است، چون که ما در رابطه با شگفتی های آفرینش صحبت میکنیم. این جهان همش خداوند متعال آفریده است با تمام خردی و بزرگی و تمام کائنات خرد و بزرگی که در جهان هست از جمله آفرینش خداوند است. خداوند این را آفریده است. آیا معجزه که هم از جمله آفرینش خداوند است، معجزه ها را خداوند آفریده است که توسط پیامبران ای صادر می شود، از اونها صادر می شود. آیا معجزه از دیدگاه عقل و منطق قابل پذیرش هست یا خیر؟ این موضوع را انشاءالله بحث میکنیم تا ما مسلمانان به حقیقت های دین خود پی ببریم. اینطور نیست که تمام مسائل دین بدون از اینکه با عقل و منطق ما شما سزاوار باشد ما میپذیریم مسئله تمام شد. نه خیر، تمام مسائل دین ما را هم از دیدگاه دین شریعت و هم از نگاه عقل منطق قابل پذیرش است. اینطور نیست که دین اسلام مخالف مسائل عقلی و منطقی است. نه خیر، تمام مسائل دینی که خداوند متعال برای ما فرستاده است مطابق چی است؟ مطابق پذیرش عقلی ما هست که عقل موافق است با تمام مسائل دین، مخالف مسائل دین یا شریعت نیست. این بحث انشاءالله دنبال میکنیم که معجزه از دیدگاه عقل قابل پذیرش هست یا خیر. بحثی که امروز او را دوستان عزیز در موردش صحبت میکنیم معجزه های آفاقی. معجزه های آفاقی این بحث ما هست. معجزه ها چند نوع است دوستان؟ انواع معجزه ها یا نمونه های معجزه ها خیلی زیاد است. یعنی معجزه همش یکسان نیست که تمام پیغمبرها یک معجزه از اونها صادر شده باشه. نه خیر، هر پیغمبر معجزه مختلفی را برای قومش یا امتش چی کرده است؟ عرض نموده است. اکثر معجزه های پیغمبران دوستان عزیز معجزه های ملموسی بود که او را مردم می دیدن، با او تماس مستقیمی داشتن. مثلا معجزه های موسی علیه السلام، عیسی علیه السلام، صالح علیه السلام، سلیمان علیه السلام، خداوند متعال برش خیلی معجزه ها رو برش داده بود. داود علیه السلام، ابراهیم علیه السلام، این همش معجزه های بود. ولی این معجزه تمامش معجزه های بود که مردم را می دیدن، لمس می کردن، احساس می کردن. مثلا موسی علیه السلام عصای داشت و همسای داشت که او مبدل به مار می شد، هم مردم می دیدن. عیسی علیه السلام وقتی که دست خود را بالای بیمار می کشید او شفا می یافت به امر خداوند، مرده ها را زنده می کرد. و یحیی الموتی باذن الله. این چی بود؟ یعنی معجزه عیسی علیه السلام بود. معجزه سلیمان علیه السلام خیلی زیاد بود. مثلا خداوند متعال برش جنیات مسخر کرده بود و علمنا منطق الطیر، زبان پرنده ها و حشرات میدانست. این معجزه بود. کی میداند که این مرچه چی میگوید؟ ولی سلیمان علیه السلام میفهمید به زبان مرچه ها. و قالت نملة یا ایها النمل ادخلوا مساکنکم لا یحطمنکم سلیمان و جنودهم وهم لا یشعرون. یعنی وقتی که میگه لشکر سلیمان علیه السلام در حرکت بود، یک مرچه وقتی که لشکر سلیمان علیه السلام دید
صدا کرد به تمام دیگر مرچه ها و قالت نملة یا ایها النمل. نمله مفرد هست، نمل جمع است. و قالت نمل یا ایها النمل ادخلوا مساکنکم. وقتی که این صدا را زد، سلیمان علیه السلام صدای این مرچه را شنید، تبسم کرد و خداوند را گفت که ای پروردگار، شکر تو را بجا می آورم که برای من توان فهم زبان حشرات را دادی. به زبانی پرنده فهمید پرنده ها را چی میکرد، مثلا زبانشان را میفهمید، امرایش صحبت میکرد. قال ما لی لا ارى الهدهد ام کان من الغائبین. ما لی لا ارى الهدهد. هدهد کجاست؟ یک پرنده بود. چرا امروز غیر حاضر در مجلس ما وجود ندارد؟ اگر آمد لأعذبنه او لیأتینی بسلطان مبین. اگر آمد ما او را تعذیب میکنم، تعذیب میکنم و برای ما دلیل غیابش را بگوید. چرا غیر حاضر است؟ اما بود که او داستان مشهور است که این هدهد رفته بود به یمن، در اونجا پادشاهی چی بود، ملکه سبع بود و خبر بر سلیمان علیه السلام آورد که یعبدون من دون الله، یعنی پرستش غیر خدا را میکنن. این داستان چی بود؟ یعنی سلیمان علیه السلام با پرنده هدهد صحبت کرد. این معجزه بود، معجزه بود. یا مثلا جنیات، ما شما ایمان داریم که جنیات در این جهان هست ولی ندیدیم، یعنی ما شما مردم عام ندیدیم، ولی سلیمان علیه السلام خداوند برش جنیات مسخر کرده بودن، مخلوق لامرئی. و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. جنیات هست ولی ما نمیبینیم. جنیات در این جهان وجود دارد ولی ما اونها را نمیبینیم. سلیمان علیه السلام به زبان جن میفهمید و اونها را خداوند برش مسخر کرده بود. هر چیزی که میخواست او را انجام میدادند. به چی؟ به امر سلیمان علیه السلام. داود علیه السلام و علنا له الحدید ان اعمل سابغات و قدر فی السرد و اعملوا صالحا. یعنی میگه خداوند متعال برای چی؟ داود علیه السلام معجزه چی را داده بود؟ و علنا له الحدید. علنا، حدید آهن میگوید. آهن یک چیزی سخت است، مثل سنگواره. او باید ذوب شود، بعد از او باز ذوب شدن یا داغ شدن از او مردم شمشیر درست میکردن، ظرف ها درست میکردن و ضد زرید مثلا لباس از او درست میکردن. این چی بود؟ این آهن هست، فعلا هم هست، ولی نمیتونیم که از آهن هر چیز به آسانی درست کنیم. ولی خداوند متعال از جمله معجزات داود علیه السلام بود که و علنا له الحدید. میگم آهن میگرفت، مثل که ما شما یک چیزی نرم میگیریم، مثلا چی است چیزی نرم چی است؟ مثلا وقتی که ما نان میپزیم از آرد چی درست میکنیم؟ از آرد ما شما نان درست میکنیم. وقتی که با آرد مثلا آب انداختیم او نرم میشود، بعد از او چی میشود؟ از او ما نان درست میکنیم. همین نرم بودن. یا مثلا گل شما میبینن، گل وقتی که با خاک آب مخلوط میسازن از او گل درست میشود، از او گل درست میشود. از گل باز ما شما ظرف جور میکنیم یا دیگر چیزی نرم میباشد. همچنان از آرد وقتی که خمیر شد از خمیر نان درست میکنیم. خمیر یک چیز نرم میباشد. خداوند متعال برای داود علیه السلام آهن نرم ساخته بود و علنا له الحدید ان اعمل سابغات و قدر فی السرد و اعملوا صالحا. که داود علیه السلام از می آهن باز چی میکرد؟ مثلا لباس ضد زره درست میکرد یا دیگر شمشیر درست میکرد، دیگر چیزها را. این معجزه بود. و الطیر یسبحن معه، یعنی پرنده ها وقتی که داود علیه السلام میدیدن تسبیح میگفتن، حمد و ثنای خدا را میگفتن. این معجزه ها بود، معجزه ها. یک چیزی که مخالف معجزه های پیامبران گذشته بود
معجزه آفاقی. خداوند متعال پیامبر علیه السلام نسبت به دیگه پیامبرا ویژگی‌های خیلی زیادی داده. فضیلت رسول صلی الله علیه و بالای دیگه پیامبرا خیلی زیاد است. انا سید ولد آدم ولا فخر. پیامبر صلی الله علیه و میگوید که من سردار فرزندان آدم علیه السلام هستم ولی تکبر نمی کنم، ولا فخر یعنی از کبر و غروری گپ نمیزنم. خدا این مقام برم داده بود. لذا رسول صلی الله علیه و سید الانبیاء والمرسلین هست. سید الانام، بهترین مخلوقات است، بهترین پیامبرا هست. پس از جمله ویژگی های پیامبر صلی الله علیه و است که حتی معجزات رسول صلی الله علیه و هم نسبت به معجزات دیگه پیامبرا چی بود؟ متفاوت بود. یکی از معجزاتی که خداوند متعال برای پیامبرش داده بود یک معجزه آفاقی بود. یعنی معجزه های زیادی از رسول صلی الله علیه و صادر شده بود. با اصحابش وقتی که می نشست، با غیر کفار مکه می نشست، خداوند متعال معجزات زیاده رو برایشان چی کرده بود؟ بر رسول خدا داده بود. مثلا یکی از معجزاتش که رسول صلی الله علیه و میگوید در دوران مکی میگوید که من سنگ را میشناسم وقتی که بالایش مرور میکردم بالایم سلام میگفت، السلام علیک یا رسول الله. سنگ صحبت میکند. این معجزه هست. سنگ چطور صحبت میکند؟ یا مثلا در دوران مکی معجزه های خیلی زیادی بود. یک روز رسول صلی الله علیه و در پهلوی کعبه نشسته بود که یکی از مشرکین آمد میخواست که رسول صلی الله علیه و اذیت بکند. خداوند چشم این مشرکین چی کرد؟ کور ساخت و رسول صلی الله علیه و ندیدن و او در پیش روشان نشسته بود. معجزه دیگر پیامبر علیه السلام وقتی که هجرت میکرد، از خانه وقتی که بیرون میشد مشرکین جمع شده بودند با جوانان بسیار قوی، شمشیر به دستشان بود. گفتن وقتی که محمد بیرون شد ما چی میکنیم؟ سرش را میبریم. اون بود که خداوند متعال اونها را کور ساخت. رسول صلی الله علیه و سلم از خانه بیرون شد، هیچ یک از مشرکین اونها را ندیدن. این معجزه هست. این نیست که هر کس این کار از صورت میگیرد. در دوران مکی انشقاق القمر صورت گرفته است. اقتربت الساعة و انشق القمر. انشقاق قمر وقتی که مشرکین منکر شدن از چی؟ از رسالت پیامبر صلی الله علیه و خداوند برش چی کرد؟ یک معجزه بزرگه که از هیچ پیغمبر صادر نشده بود. این چی است؟ یک جمله از جمله معجزات آفاقی هست. مهتاب در آسمان در شب 14 که قرص آن تکمیل می شود. مشرکین نشستن گفتن برای ما معجزه رو نشان بده. اما بود میگه پیامبر صلی الله علیه و وقتی که اشاره کرد به چی؟ به مهتاب، او دو نصف شد. یکیش به یک طرف کوه ابی قبیس رفت، دیگهش به دیگه طرف کوه ابی قبیس رفت. مهتاب با اون بزرگیش دو نصف می شود. این معجزه هست. ای از هیچ کس صادر شده نمیتواند، از هیچ مخلوق صادر شده نمیتواند، خصوصا از انسان ها. انسان یک مخلوق ضعیف و ناتوان است که در روی زمین زندگی میکند. ما شما انسان هستیم، چقدر توان داری؟ یک انسان که خیلی خیلی قوی باشد، خیلی تنومند باشد، شاید 100 کیلو، 200 کیلو، 300 کیلو وزن را بلند کند. این هم قوت ما هست. دیگر انسان ضعیف هست. شما تمام جهان جمع بکنین بگوین که همین مهتاب پاره بکند، دو نصف بکند، توان دارد؟ نه خیر، ابدا. ولی رسول صلی الله علیه و سلم به امر خداوند این مهتاب دو قسم کرد، دو قسم شد، دو تقسیم شد و مشرکین او را دیدن. این معجزه هست. این جمله از جمله معجزات آفاقی هست. از چی است؟ از جمله معجزات آفاقی است که در رابطه به جهان، به کون، بعضی معجزه های بسیار بزرگی صورت گرفته است. این معجزه بزرگی هست. انشقاق القمر، اقتربت الساعة و انشق القمر. یعنی چی است انشقاق قمر که در زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم صورت گرفته؟ بعضی مفسرین میگوید که در روز قیامت می باشد. این هم درست است. ولی انشقاق القمر چی است؟ که پاره شدن مهتاب یا جمله معجزات پیامبر صلی الله علیه و سلم بود و از جمله معجزات آفاقی بود
که در رابطه به جهان شده این صورت گرفته. این تغییر در جهان صورت گرفته به چی؟ به امر خداوند توسط پیامبر علیه السلام و این معجزهش بود که برای مردم چیزی را نشان داد که اونها از آوردن این چیز عاجز شدن. و همیشه در رابطه به وقتی که یک معجزه از یک پیامبر صادر می شود، در اینجا مردم دو گروه می شوند. مؤمنا چیست؟ لا یزیدهم الا ایمانا. کفار چیست؟ لا یزیدهم الا کفرا. یعنی کفار کفرشان بیشتر می شود، عنادشان، ولی مؤمنان ایمانشان افزوده می شود. در ایمان مؤمنان چی میاد؟ افزایش می آید، افزوده می شود ایمانشان، ولی کفار عنادشان بیشتر می شود. به جای از که ایمان بیارن، میدانه که تغییر آمد، یک چیز ما دیدیم، یک چیز رو دیدیم، واقعیت داره، به چشم میبینی میره، ولی کفر عنادشان بیشتر شد. مثل چی واره؟ مثل وقتی که موسی علیه السلام معجزه خدا برای فرعون عرض کرد، فرعون چی گفت؟ انه لکبیرکم الذی علمکم السحر. وقتی که همو یعنی مناظره صورت گرفت یا مناقشه صورت گرفت در بین موسی علیه السلام و ساحرا، فرعون برای موسی علیه السلام میگه که تو ساحر هستی، تو پیغمبر نیستی. موسی علیه السلام چند بار برای فرعون امی معجزه عصا را تقدیم نمود که من پیغمبر هستم، این معجزه است. این معجزه است. یدی بیضا وقتی که دست خود را در بغل خود میکشید بیرون میکرد و سفید میشد، نور از دستش چی میشد؟ بیضاء للناظرین، یعنی سفید می بود، نور میداد، شعله‌ور می بود. این معجزه چی بود؟ معجزه موسی علیه السلام بود. ولی وقتی که ساحرا را فرعون جمع کرد تا با موسی علیه السلام مناظره بکنن و مقابله بکنن، در اونجا بود که ساحرا فهمیدن که این چیزی که از موسی علیه السلام صادر شده این سحر نیست، این یک چیز دیگر است که او را معجزه میگوین. تمام ساحرا ایمان آوردن. ولی فرعون با وصف حقانیت موسی علیه السلام چی شد؟ در عنادش، در کفرش افزوده شد و او را به عناد کشانید. میفهمید که حقیقت است. ساحرا ایمان آوردن ولی فرعون معارضه کرد. این طبیعت دعوت پیغمبرها و حقیقت معجزه هایی که از پیغمبرها صورت می گرفت که بعضی ها ایمان می آورند و بعضی کفار در کفرشان عناد می کنند، حسادت می کنند و به او عقیده داشته نمی باشند. این چیزی دوستان عزیز معجزه های آفاقی که از پیامبرا صورت گرفته، خصوصا از رسول صلی الله علیه وسلم، که یک نمونه دیگرش انشاءالله در برنامه های آینده خدمت شما عرض میکنیم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.